این سوال میگه یه تیر داریم که تحت این بارگذاری قرار داره و سطح مقطع BH هم هست، به صورت پارامتریک داده. صورت سوال میگه که نشون بدید که نسبت تاو ماکس به سیگمای ماکس، تنش برشی ماکس به تنش عمودی ماکس توی این تیر برابر با 2H تقسیم بر L هست. ابعاد H و L رو میبینیم توی شکل 2H تقسیم بر L هست. و در قسمت B هم میگه اگر مقادیر L, W, تاو M و سیگمای M رو داشته باشیم، مقدار B و H مورد نیاز برای این تیر رو محاسبه کنید. خب برای اینکه بریم و نسبت تاو M به سیگمای M رو به دست بیاریم و ببینیم که آیا برابر با 2H تقسیم بر L هست یا نه، ابتدا من دیاگرام آزاد رو برای این تیر ترسیم میکنم. دیاگرام آزاد این تیر رو ترسیم بکنیم. اول دیاگرام آزاد رو به این شکل ترسیم میکنم. من خطوط موازی رو برای نقاطی که ممکنه بهش نیاز داشته باشیم ترسیم بکنم. خب چون این تیر به صورت کاملا متقارن هم از لحاظ هندسی هم از لحاظ بارگذاری هست، عکس العمل تکیه‌گاه ها توی نقطه C و توی نقطه D با همدیگه برابر هست. خب این تیر رو میتونیم بگیم که تحت نیروی W ضرب در L قرار داره. مجموع این بارها W ضرب در L قرار داره. پس عکس العمل تکیه‌گاه ها هم برای سمت چپ و هم برای سمت راست مقدار WL دوم خواهد. خب دیاگرام نیروی برشی رو برای این تیر ترسیم میکنم. از سمت چپ شروع میکنم به ترسیم و بعد هم دیاگرام گشتاور خمشی رو برای این تیر ترسیم میکنیم، ببینیم که به چه شکلی خواهد. خب دیاگرام نیروی برشی رو از سمت چپ شروع میکنم به ترسیم. به چه شکلی هست؟ خب از نقطه صفر شروع میشه با یک مقدار، با یک شیبی به این نقطه میرسه که مقدارش میشه چی؟ میشه W مقدار بار ضرب در L چهارم. پس این نقطه هست منهای WL چهارم و بعدش به مقدار WL دوم حرکت میکنه به سمت بالا. پس میاد توی این نقطه و این نقطه هم هست WL چهارم. بعد مجدد به سمت پایین حرکت میکنه، میاد تا این نقطه، یعنی به مقدار W ضرب در W ضرب در L دوم ازش کسر میشه. دوباره این نقطه میشه WL چهارم با علامت منفی. بعد دو مجدد میاد بالا به این شکل و بعد هم میاد توی نقطه صفر. این نقطه هم WL چهارم هست. خب این دیاگرام نیروی برشی. دیاگرام گشتاور خمشیش به چه شکلی میشه؟ خب اون رو هم میتونیم به این شکل ترسیم بکنیم. از سمت چپ میاد پایین و بعد توی نقطه صفر به مقدار ماکسیموم خودش میرسه و بعد مجدد میاد پایین و بعد دوباره میره بالا. خب این نقطه ماکسیموم M هست. نقطه ماکسیموم M چقدر هست؟ میتونیم مساحت این سطح رو حساب کنیم. مساحت این سطح چقدر میشه؟ میشه WL چهارم ضرب در L چهارم تقسیم بر 2. یه مثلث هست دیگه، قاعده ضرب در ارتفاع تقسیم بر 2. پس این نقطه مینیموم M یا ماکسیموم M از لحاظ مقدار میشه منهای WL2 تقسیم بر 4 تا 16 تا تقسیم بر 2 میشه 32 تقسیم بر 32 WL 32. این نقطه هم منهای WL 32 خواهد بود. خب مقادیر نیروی برشی و گشتاور خمشی رو برای این تیر به دست آوردیم. خب حالا بریم سراغ محاسبات. میدونیم که تاو ماکس برای تاو M بذارم برای سطح مقطع مستطیلی از رابطه 3/2 V به A به دست میاد. خب مقدار این 3/2 خب V مقدارش چقدر هست؟ مقدار ماکسیموم V WL چهارم هست. پس میذارم WL چهارم تقسیم بر A مساحت میشه B ضرب در H. پس ضرب در B ضرب در H. خب میتونیم این رو مقدارش رو ساده بکنیم، میشه 3/8 WL 3/8 WL تقسیم بر BH
3/8 WL تقسیم بر BH. این میشه مقدار تاو ام. مقدار سیگمای ماکس چجوری پیدا میشه؟ سیگمای ماکس از رابطه MC آیون به دست میاد. MC آیون. خب مقدار M ماکس رو داریم WL32 WL2 تقسیم بر 32 ضرب در C میشه نصف H، پس ضرب در H دوم ضرب در مومانت اینرسی آی. مومانت اینرسی مستطیل میشه 1/12، 12ش میاد توی صورت 1/12 BH3. خب میتونیم این عبارت رو ساده کنیم. این 12 به 2 میشه 6، این هم ساده میشه. دوباره 6 به 2 میشه 3، این به 2 میشه 16. دیگه چی داریم؟ یه H اینجا داریم، این H3 هم ساده میشه، توانش میشه 2 و همین. پس میتونیم مقدار رو بنویسیم. مقدار سیگمای M میشه 3/16 WL2 تقسیم بر BH2. این هم مقدار سیگمای M. حالا صورت سوال میگه نسبت تاو M به سیگمای M رو حساب کنید. خب میریم دوتا رو به هم تقسیم میکنیم. مینویسم نسبت تاو M به سیگمای M میشه چی؟ تاو M رو داریم رابطش رو این بالا اینجا میشه 3/8 WL مخرج هم BH. خب تقسیم بر سیگمای M. سیگمای M میشه 3WL2 مخرجش هم میاد توی صورت کسر ضرب در 16 ضرب در B ضرب در H به توان 2. خب حالا میتونیم دوباره ساده سازی انجام بدیم ببینیم که چی به دست بیاد. این 3 ساده میشه، W ساده میشه، این 8 و 16 ساده میشه، 2 باقی میمونه. این B هم ساده میشه، H2 با این H ساده میشه و L هم با این L2 ساده میشه. چی باقی موند؟ باقی موند 2 تا H توی صورت تقسیم بر مخرجم که یه L باقی موند. پس نسبت سیگمای M به تاو M به دبل سیگمای M میشود 2H L. این همونی هست که توی صورت سوال هم از ما خواسته که ما به دستش بیاریم. نسبت تاو M به سیگمای M میشه 2H L. قسمت بعدی میگه که حالا اگر این داده ها رو داشته باشیم، داده های مربوط به L، W، تاو M و سیگمای M رو داشته باشیم، مقدار B و H رو پیدا بکنیم. خب ما متوجه شدیم که نسبت تاو M به سیگمای M شد 2H تقسیم بر L. خب تاو M رو داریم چقدر؟ 1/08. پس میذارم 1/08. سیگمای M رو داریم 12. سیگمای M رو داریم 12. دیگه چی به ما داده؟ 2H. L رو هم داره 5. پس L رو هم به جاش میگذارم من 5 و میتونم از این رابطه مقدار H رو برای این تیر پیدا کنم. مقدار H رو اگر حساب بکنیم، مقدار H میشود ممیز 225 هزارم متر یا به اصطلاح 225 میلی متر. این مقدار H. دیگه چی؟ مقدار B رو هم میخواد پیدا کنیم. برای پیدا کردن مقدار B از هر کدوم از این روابط که خواستیم میتونیم استفاده کنیم. یعنی من میتونم از رابطه تاو M برم، میتونم از رابطه سیگمای M برم، فرقی نمیکنه. خب از رابطه تاو M استفاده میکنم. تاو M رو داشتیم 1/08 برابر با 1/08 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در 10 به توان 6 مگاپاسکال هست، برابر با خب دبل برابر با 3/8 ضرب در خب W رو داریم چقدر؟ W رو داریم 8 کیلو نیوتن بر متر. پس ضرب در 8 کیلو نیوتن این W. دیگه چی؟ ضرب در L. طول رو داریم 5، اینجا این بالا داریمش 5 تقسیم بر B. عرض رو نداریم، H رو الان پیداش کردیم، ممیز 0.25 ممیز 0.225 ممیز 225 و
حالا میتونیم از این رابطه مقدار B رو به دست بیاریم. مقدار B رو اگر حساب بکنیم با استفاده از این رابطه، مقدار B به دست میاد ممیز 0.617 یا به اصطلاح متر یا به اصطلاح 61.7 میلی متر. این هم مقدار B مورد نیاز برای این سطح مقطع.